من امشب لحظه در خواب دیدم، رنگ و رویش را پریده خسته و ناتوب دیدم. بچگی در خوابم امشب جلوگر پیش نظر بود، خور در پایش خلیده دیده اش از اشک تر بود. طاقی گلدوزی اش را گویا گم کرده بود او، در غم طاقی همی سوخت تاره تاره موی در مو. من سحر جستم نشانش از کنار کوه پاره، نیشهای خارزاران سینه ام را کرد پاره. در هوای بچگیم یاد بودم درد کرد، پیکری آمال دیرین در وجودم درد کرد. بچگی بگذشت اما کوهساران جاودانند، زیر باران لاله‌زاران خارزاران جاودانند. در لباسی قطره شبنم روی گلها دانه دانه، اشکهای بچگیم مانده اند گویا نشانه. دختری